سلام دوستای عزیز و گرامی به یوتیوب چینل سید زبیر نصیب خوش آمدین. دوستای عزیز، مخواستم که اولین ویدیو را در رابطه با آموختن موسیقی آماتور بر شما درست کنم. و دوستای عزیز، ما بر شما پیش از پیش میگم که این ویدیوهای را که ما درست میکنم صرف برای کسایی می باشه که اونا می خواین که موسیقی لایت یا موسیقی آماتور را بیاموزن، نه ای که موسیقی مثلا کلاسیک باشه یا مثلا اینجا موسیقی نوتیشن غربی باشه. نه خیر، نه دوستای عزیز، صرف برای کسایی است که یگرمون یگک در خانه دارن ولی نمی فهمن که از کجا شروع کنن، از کجا بخونن و بسیار به شکل آسان مثلا آهنگای مخصوصا مرحوم احمد زایر بنوازن. دیگه دوستای عزیز، ما امی کلاس ها یا درس هایی را که براتون تهیه میکنم صرف برای نواموزا و برای کسایی که میخواه که موسیقی آماتور مکتب احمد زایر مثلا خواندنایش پیش ببره. ای که خود مرحوم احمد زایر چقدر فهم موسیقی داشت، او برای همگی معلوم است که خود از او به حد و اندازه در موسیقی میفهمید و یک لجند یا کسی بود که دوباره در دنیا آمدنی نیست و آوازش برای کل ما و شما معلوم است. دوستای عزیز، میخوایم یک تعداد معلوماتای برای شما بتم و این معلوماتای را که در قسمت موسیقی برای شما میتم همیش درست و دقیق می باشه، تا نیست که مثلا ما معلومات های بتم برای شما که غلط باشه. دوستای عزیز، می خواهیم که فرست یا اول در رابطه به ای براتون بگویم که خود موسیقی از کجا گرفته شده. دوستای عزیز و گرامی، موسیقی در دنیا تمام آوازهایی را که شما طبیعی، آوازهای طبیعی را که در دنیا شما میشنوین مانند غرش رد و برق، مانند شرشر باران، مانند زلزله آوازش، یا مثلا وقتی که اینمی یک چیز چپه میشه آوازهای دلخراش، آوازهای خوش، آوازهای بعد ایره کلش، تمامی ساوندا یا آوازها را در دنیا به نام شروطی میگن. ولی آوازهای خوش که تنها آوازهای دلپذیر و خوش طبیعی دنیا است، او را به نام نب میگن، که موسیقی هم از امی آوازهای خوش گرفته شده، مثلا از چهچه پرنده ها، از آواز آبشار، از آواز باران، امو صدای باران یا مثلا صدای دریا، اینا در جمله آوازهای خوشگوار می باشه، که موسیقی هم از امی آوازهای طبیعی طبیعت گرفته شده که فعلا به شکل موسیقی امروزی آورده شده. ای بود که یعنی موسیقی چطور جور شده و از کجا گرفته شده و کل آوازهای دنیا چی است. آمدیم در قسمت موسیقی که در غرب وجود داره و موسیقی که در شرق وجود داره. موسیقی که در شرق وجود داره، دوستای عزیز، موسیقی زیادش از موسیقی کلاسیک گرفته شده که برای شما معلوم است که ما هفت پرده ساره گم پدنی داریم و همچنان موسیقی غربی نوتشنهایی داره که اونا از دوره میفاسلاسی دو استفاده میکنن. دوستای عزیز، آمدیم در قسمت موسیقی هایی که مثلا لایت موسیقی کدام موسیقی است، موسیقی کلاسیک کدام موسیقی است، موسیقی غزل کدام موسیقی است، که موسیقی هایی که زیادتر در افغانستان استفاده میکنند. دوستای عزیز، موسیقی که در افغانستان استفاده میشه، اول ما برای شما از موسیقی کلاسیک شروع میکنم که موسیقی کلاسیک است. دوستای عزیز، او از خود یک مکتب خاص کلاسیک داره که تالای تبله از او به کلی جداگانه است.
راگایی که در موسیقی کلاسیک استفاده میشه با کلی جداگانه است و او در راگای عادی یا در خواندنای فیلمی یا در خواندنای آماتور که مثلا آمد زایر یا زایر ویدا یا آهنگای محلی را که آوازخانای محلی ما شما میخوانه او راگای کلاسیک در او نمیه. کسایی که کلاسیک خوان می باشه مثلا استاد سراهنگ یا مثلا کسای دیگه که موسیقی کلاسیک پیش می برن اونا را تمام راگا و تالای تبلی ازو بیخی علایده است. مثلا تالای تبلی ازو تینتال، گلتال، جبتال مانند ازی تالاست که ما آهنگای عادی لایت در او خوانده نمیتونیم. دوستای عزیز ای آمه ای بود موسیقی کلاسیک و موسیقی کلاسیک تنها کسی میفهمه که شنوندیش هم کسی میباشه که میفهمه که او موسیقی کلاسیک بفهمه. حتی من خودم موسیقی یک راگ کلاسیک چون نمیفهمم ما که بشنوم صرف از آواز از او لذت میبرم ولی نمیفهمم که مطلبش چیست. اما تو که براتان گفتم موسیقی کلاسیک تنها زیادتر برای کسایی است که شنوندایشم باید موسیقی کلاسیک بفهمن. آمدیم سر موسیقی لایت. دوستای عزیز که موسیقی لایت موسیقی است که مثلا در او اینمی تالای تبلی، دادره، گده، دادری بلنپت، والز، اینمی تالای بسیار عادی، روپک یک تال کلاسیک می باشه که در او تنها تال است که دوستای عزیز در او غزل خوانده شده. ما نمیخوایم که شما را به حساب سراسیمه بسازم یا کنفیوز بسازم که از یک جای دیگه جای برم. اول موسیقی کلاسیک براتان گفتم. آمدیم دوستای عزیز سر موسیقی لایت که موسیقی لایت از خود اینمی راگا را داره که در راگا جور میشه ولی تالای تبلی که در اون میایه اینمی تالای تبله و راگایی است که عادی است که مثلا براتان گفتم که گده، دادره، کروا، دادره بلنپت، والز و همچو راگا تالای تبله در اون نواخته میشه. و آمدیم یک موسیقی دیگه که ما و شما داریم مثلا موسیقی محلی که موسیقی محلی هم موسیقی می باشه که دوستای عزیز از مربوط مخصوص محلات افغانستان که هر منطقه افغانستان از خود موسیقی محلی خود داره. مثلا ایرات از خود موسیقی محلی خود داره، حتی مردم کابل ما از خود موسیقی محلی خود داره. ولی یک موسیقی آماتور است که مثلا خدا ببخشه احمد زایر، زایر ویدا، ساربان و اینا این موسیقی را استفاده میکنن و اولین بار که موسیقی شرقی و غربی را یک جای کرد مرحوم احمد زایر بود که تبله و مثلا جاز یا مثلا هارمونیا و آرگان و کردون اینا را با هم مخلوط یک موسیقی آماتور و یک موسیقی ساده که بسیار خوشایند و او را کل ما و شما میتونیم بفهمیم و قابل فهم همگیز مانند موسیقی محلی. دوستای عزیز آمدیم در قسمت موسیقی غزل چی فرق داره از موسیقی لایت. موسیقی غزل در قدم اول تالای تبلی ازی بسیار سلو میشه. مثلا اگر یک تال دادره باشه او بسیار بلمپت و سلو میباشه. غزل هیچ وقت تیز خوانده نمیشه و دوم دیگه در غزل بیش از 3-4 انتره وجود داره. مثلا یک آهنگ که به غزل به شکل غزل خوانده میشه بیش از 2 انتره داره. مثلا در حالی که موسیقی لایت یا آماتور که یک آهنگ فیلمی یا بالیوود هم در جمله موسیقی های لایت میایه، این موسیقی ها که زیاد خواندن های بالیوود یا خواندن های احمد زایر یا محمد رفیع که غزل نیست، اینا همشان بیش از 3 انتره زیاد نداره. اگر از 3 انتره زیاد هم میداشته باشه او خستکن میشه. باز در بعدا براتان میایم دوستای عزیز که انتره با چی مانا. حالا میایم در قسمت هارمونیا. دوستای عزیز که هارمونیا خود هارمونیا امی پردای ازی چیست و
از کجا شروع شده؟ در قدم اول خدمت بزرگی را که شاعر و نویسنده و پادشاه بسیار گرانمایه افغانستان ناصر خسرو بلخی که همچنان او را ناصر خسرو دیلوی میگن. چرا؟ به خاطر که مادرش از دیلی هندستان بود و پدرش از بلخ افغانستان بود. خدمت بزرگ را که در موسیقی شرقی اونا کرده، اینمی ده تات که در موسیقی ده تات وجود داره که باز بعدا ما براتون میگم که هر نام هر تات چی است در صنفای بعدی، در ویدیوهای بعدی. ده تات را که بر اولین بار ناصر خسرو بلخی درست کرد و جور کرد 450 سال قبل یا 4.5 قرن پیش. ای ده تات جور کرد که از اونمو ده تات هزارها راگ اشتقاق شده و امروز هر آهنگی که شما میبینین یا در راگ بیرویس یا در راگ آساوریس، اونمو کلش از ده تات اشتقاق میشه که یا به دست میه که اینمی ناصر خسرو بلخی ایره اولین بار جور کرده. و یک با وجود ازی که ناصر خسرو بلخی نویسنده بود، شاعر بود، هنرمند بود، پادشاه بود، یک انسان بود که مانند مولانا جلال الدین بلخی، مانند اینا بسیار ابوالی سینای بلخی، ای یک انسان بود که خدمتهای بزرگ را بر دنیا کرده. و مثلا یکی از خدمتهایش دوستای ازیست که مثلا دول یا دولک که شما تا امروز هم به مو شکل است میبینین، ای بسیار از قدیما رواج بود پیش از 400 یا 4.5 سال قبل. ولی دوستای عزیز، اینمی تبله را که امروز شما میبینین به شکل تبله امروزی که یک سیایی از سنگ جور کرده و در او امو شرش یا مواد را کمو وقت جور کرده بود، اینمی ناصر خسرو بلخی بر اولین بار اینمی دوله از ما بین دوتا میبره و یکی شهی طرف میمانه، یکی شهی طرف و سیایی ایرم که در بالایش میبینین، سیایی تبله را ایره خود ناصر خسرو بلخی جور میکنه که تا به امروز او تبله هیچ فرق در او نامده و تمام صداهایی که از تبله دن تا دن یا تا اینمی صداهایی که از او بدست میه، ای از ساخته های ناصر خسرو بلخی می باشه. دوستای عزیز، دیگه اولین درسی که ما می خواهیم که در رابطه با هارمونیا بر شما شروع کنم ایست، دوستای عزیز، که هارمونیا اگر فکرتان باشه 5 دانه یا پرده سیاه داره که یا و 7 دانه پرده سفید داره که مجموعاً کل ازی دوستای عزیز 12 سر میشه که 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. اینمی را 12 سره که در ایج شما میبینین با چندین نام یاد میشه. در انگلیسی اینا را به نام کی میگن، کی یا کلید، که میتونیم ما شما او را برامو خاطر کیبورد همچنان میگن. و در فارسی ما شما پرده میگیم دوستای عزیز، در فارسی دری اینا را ما پرده میگیم و اینا پرده سفید میباشه و این پرده سیاه میباشه دوستای عزیز. و همچنان در ایندی یا در موسیقی کلاسیک ایره به نام شد سر میگن پرده زیر و این پرده بالا را به نام کمل سر میگن. و فرق از این پرده و با این پرده ایست دوستای عزیز که این پرده زیر که است یک تون مکمل از این کده زیادتر است. مثلا اگر به این طرف میریم، از طرف راست به چپ میریم، ببخشین به طرف راست که میریم دوستای عزیز، این بالا شده میره. مثلا یک تون ساز ری از او کده یک تون بالا میشه، اما تو سا ری گما پا دنی پس سا میشه دوستای عزیز. و به این طرف که میرین میگیم که به طرف بالای هارمونیا میریم، اما تو که میگن پایین برو، بالا برو و پایین برو. به طرف چپ که میریم دوستای عزیز میگن که
پایین و به طرف راست که میریم میگن بالا. کی مهم است باید بفهمین. و یک چیز دیگه که در موسیقی است و همچنان ای را در ای پرده ها را در غربی به نام عادی یاد میکنن، مثلا سی، و این پرده سی ها را به نام شارپ یاد میکنن. اگر ای سی عادی باشه ای سی شارپ است. این همطور به او درس ها پسان ما میایم دوستای عزیز یکا یکا کی پرده را در غربی چی یاد میکنن، از لحاظ نمبرینگ چی یاد میکنن. ولی برای درس امروز اینمه قبود که موسیقی از کجا شروع شده، کدام موسیقی ها در دنیا وجود داره، کلاسیک کی باید گوش کنه، غزل کدام موسیقی میباشه و موسیقی محلی کدام موسیقی میباشه و همچنان موسیقی لایت و آماتور کدام موسیقی می باشه. و یک گپره که پیش ازی که در رابطه به این پرده بگویم که من پیشتر می خواستم در رابطه به تال روپک بگویم. دوستای عزیز، اما تو که براتان اول گفتم تالای کلاسیک هیچ وقت در تالای کلاسیک ما نمی تانیم که تالا خواندنای غزل بخوانیم یا مثلا خواندنای آمدزایی را بخوانیم یا مثلا خواندنای محلی ما را بخوانیم. دوستای عزیز، یگانه تال که در او چندین مثلا محمد رفی یا لطا اینا یگان غزل در او خوانده تال روپک است، که تال روپک هم کلاسیک است و نیمه غزل هم است که تنها در اونا موتال خواندن. دوستای عزیز، و من صحیح دقیق معلومات ندارم، میگن که در تال تینتال هم یک غزل خوانده شده که بسیار سلو، مورد دیگه دقیق نمیفهم دوستای عزیز، ولی تا جایی که میفهمم در تالهای کلاسیک خواندنای لایت یا خواندنای محلی یا خواندنای عادی بالیوده که شما میشنوین ای خوانده نمیشه دوستای عزیز. و همچنان موسیقی های غربی را که شما میشنوین، مثلا موسیقی مایکل جکسون یا مثلا راک، اینمطور ازارها موسیقی اونا خودشان از خود داره، ولی اینمی تالای کلاسیک هیچ دو موسیقی از اونا خوانده نمیشه دوستای عزیز. مثلا در تال دادره ما و شما که موسیقی لایت است میشه که مثلا یک خواندن مایکل جکسون در تال دادره باشه، اما اونمو ماترایش اونمو چیز باشه اما دفرن خوانده باشه. یا مثلا الفس پرسلی زیاد خواندنش در والس است، در گده است، در کرواز، که همونطور خواندنهای احمد زایر است. اما کلاسیک اما تو که براتان گفتم از خود یک بخش علایده و بسیار قدیمی است که بسیاری کس مانای از او را هم نمیفهمه، تنها کسایی که او را خوانده. آمدیم دوستای عزیز، تنها درس را که امروز براتان ما در موسیقی میگم اینمیست که به حساب نمره شما شروع کنین، 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. اینمی را از ای بالا که شروع میکنن دوستای عزیز به نام مندرستان، سبتک یا اکتف مندرستان در موسیقی شرقی میگن، یا درمونیا، چون حال که ارمونیا در پیش ماست ما مجبور هستیم که زیادتر موسیقی شرقی را بیسکش یاد بگیریم چون ارمونیا از کیبورد نیست. ولی اما تو که براتان گفتم در درسای بعدی من میایم در قسمت همچنان دوره می فاصله سی دو یا مثلا نوتای غربی همچنان بیسکش. خب دوستای عزیز، ای اکتف یا ای سبتک به نام اینمی 12 سرک که دهی میبینین به نام مندرستان در موسیقی شرقی یاد میکنند. اینی سبتک که شما دوستای عزیز میبینین که بکلی مانند اونمو سبتک بالاست به نام مدستان میگن یا مین قسمت ارمونیا، که زیادتر خواندنا و موسیقی اصلا از اینم اینجا شروع میشه دوستای عزیز. ای سبتک شد به نام مدستان، مندرستان، ای شد به نام مدستان و ای شد به نام تارستان دوستای عزیز، که از ای سا تا ای سا همیشه به نام
تارستان یاد میکنن دوستا عزیز و باز ما طرز نشتنشان براتان میگم. ولی دوستا عزیز من اینجا نیستم که کسی را موسیقی کلاسیک یاد بدم. میخوایم که بیسک موسیقی را بفهمین که در موسیقی چیست، سبتکا چیست، سا کدام است، ری کدام است. دیگه بعد از او باز ما هر یک سانگ احمد ظاهر مرحوم براتان کار میکنم که شما بسیار به شکل ساده او را از کرچ سا شما بیاموزین و همچنان ما براتان یاد میتم که کوردا چی است که بهترتر مقبول موسیقی را بنوازین یا بخوانین مقبولتر و امرای کوردا. دیگه دوستای عزیز زیادترش در افغانستان یا مثلا در غرب یا حتی در شرق هم اینمی سای خالص است که از این سا شروع میشه، ولی زیاد ایندیا اینی را از اینجا سا شروع میکنن. دوستای عزیز اینی پردر سا شروع میکنن، ولی ما در افغانستان زیاد از این شروع میکنیم، از این پرده. و اما تو براتان گفتم سه سبتک است که مندرستان است، مدستان است و تارستان است. و همچنان دوستای عزیز آمدیم در قسمت ازینی، در قسمت یکی فهمیدین که مندرستان، مدستان، تارستان. و یک درس بسیار کوچک دیگام براتان میتونم دوستای عزیز که میتونیم که هر پرده را که ما انتخاب کنیم اونمو را برای خود سا انتخاب کنیم. مثلا میتونیم که ایر پرده سا برای خود بگیریم، میتونیم ایر پرده سا برای خود بگیریم، ای پرده را، ای پرده را، هر پرده را که ما بخوایم که پرده سا برای خود یا کرچ خود انتخاب کنیم میتونیم. و دوستای عزیز سای اصلی که از اینمی ساز، اما تو که براتان گفتم ایندیا از این اینجا میگن که سای اصلی است، ولی از اینمی جا زیادتر سای خود برای طبقه مردا یا میل استفاده میکنن و زیادتر زنا در هندوستان و فیمیل از این اینجا از اینی کرچ برای خود سارا میگیرن. دیگه دوستای عزیز خدا کنه که درس امروز براتان آموزنده بوده باشه. بازم براتان گفتم ای بر استادان است، برای کسایی که کلاسیک میفهمن، برای کسایی که فعلا آوازخوان هستن نیست، ای صرف بر اونمو کسایست که مثل که خود ما گمراه بودم، خود ما نمیدانستم که موسیقی چی است، از کجا شروع میشه، ما کدام موسیقی را پیش میبرم، راگم بودم. دیگه دوستای عزیز ما ای موسیقی صرف برای کسایست که اونا نمیخواین موسیقی کلاسیک یاد بگیرن، موسیقی لایت آماتور یاد بگیرن، مکتب مرحوم احمد ظاهر، خواندنای مرحوم احمد ظاهر به شکل درست و اساسی بنوازن و بدانن که در کدام راگ است، در کدام تال است. تا ویدیوی بعدی که من شما را باز براتان یک ویدیوی درسی درست میکنم، شما را به خدای حق میسپارم. خداوند یار و مددگارتان.